اتحادیه وارد کنندگان نهاده های دام و طیور در نامه به معاون وزیر جهاد کشاورزی شرکت آریو تجارت سهیل را شرکتی فاقد شناسنامه توصیف کرده. شرکتی طرف قرارداد با سازمان تعاون کشاورزی که به زعم این اتحادیه تخلفاتی نهگانه رقم زده. خبرگزاری ایرنا اما در خبری که به فاصله کوتاهی از خروجی خبرگزاری دولت حذف شد، آریو تجارت سهیل را چند ایرانی وابسته به نظام و مقیم روسیه معرفی کرده که قصد کمک داشتند. این جلسه خوبی هم که با تجار ایرانی مقیم و فعال در روسیه داشتیم، اون دوستان هم نکاتی، موانعی و گره هایی در کار رو اشاره می کردن که بنا شد هم از طرف سازمان توسعه تجارت و وزارت سمت انشاءالله وقتی که برخواهیم گشت و هم بانک مرکزی و ما هم در وزارت اقتصاد پیگیری بکنیم، برای اینکه سربازان خط مقدم تجارت و اقتصاد در حوزه روسیه و اوروسیا بتونن با سهولت بیشتری کار کنن. پیشتر محمد قربانی معاون برنامه ریزی وزارت جهاد کشاورزی بدون نام بردن از روسیه یا کشوری دیگر گفته بود این شرکت حدود 520 هزار تن نهاده به صورت اعتباری از کشورهای شمالی خریداری کرده بود و به مرور وارد کشور می کرد. برای اینجور نباشه که کسی که خریداری کرده، حالا بزرگ خریداران بزرگ ما، حالا شاریکوبی میخواد باشه، شرکت های با برند میخواد باشه. معاون وزیر جهاد کشاورزی دلیل پرداخت وجه این داد و ستد به حسابی در مجارستان را ملاحظات دور زدن تحریم ها دانسته بود. رفاه مردم، فراهم کردن یک بستر برای رشد همه جانبه مردم را. تا بیش از آن که غلام حسین محسنی اژه‌ای رئیس قوه قضاییه سازمان بازرسی کل کشور را مأمور کند تا موضوع تخلفات یک شرکت وارد کننده نهاده های دام و طیور را در دستور کار قرار دهد، مسئولین وزارت جهاد کشاورزی ابایی نداشتند تا از عملکرد سازمان تعاون روستایی و شرکت طرف حسابش یعنی آریو تجارت سهیل دفاع کنند و همه چیز را قانونی بدانند. با سخنان رئیس قوه قضاییه و گزارش رئیس سازمان بازرسی کل کشور درباره تخلفات چند گانه صورت گرفته در این پرونده، ناگهان ورق برگشت. روابط در حوزه‌های سیاسی، اقتصادی و تجاری، علمی و فرهنگی و در همه زمینه‌ها بین ایران و روسیه توسعه پیدا کند. ابراهیم رئیسی به معاون اول خود و وزیر اطلاعات دستور داد تا موضوع را پیگیری کنند و وزیر جهاد کشاورزی ترجیح داد رئیس سازمان مرکزی تعاون روستایی را برکنار کند. از آنجا که دسترسی به سامانه بازارگاه برای بارگزاری نهاده بدون مجوز مسئولین وزارت جهاد کشاورزی میسر نیست، میتوان حدس زد که این تخلف با همکاری دولتی ها انجام شده. ذرت و سویا ازشون خریدم، زنگ زدم، پس این بار من چی شده؟ میگن آقا مدلل میگه به من ارز ندادن. بر اساس گزارش سازمان بازرسی، برخی از مسئولان جهاد کشاورزی در نامه‌ای به بانک مرکزی خواسته بودند تا 735 میلیون دلار در اختیار شرکت آریا تجارت سهیل قرار گیرد و در این نامه قید کرده بودند که نهاده های دامی وارد کشور شده در حالی که اصلا نهاده ای وارد نشده بود. الان واقعا وقتی میرسم تو مرغداری سرمو میگیرم بنا میکنم جریه کردم چیکار کنم؟ با اینکه موافقان حذف ارز ترجیحی بر فساد و رانت این سیاست اصرار داشتند، اما ماجرای فروش نهاده های وارد نشده در سامانه بازارگاه نشان میدهد حتی بدون دلار 4200 تومانی مداخلات و مجوزهای دولتی همچنان می توانند فساد آفرین باشند.